حسن هاشمیان تحلیلگر جهان عرب از واشنگتن ما رو همراهی می‌کنه. خوش آمدین آقای هاشمیان. با توجه به اینکه شدت داره میگیره حملات حوثی‌ها به کشتی‌ها، فکر می‌کنید واقعا آمریکا کار دیگه‌ای از دستش برمیاد و می‌خواد انجام بده، ابزار دیگه‌ای داره برای اینکه توقف بده این حملات رو؟ آمریکا سه تا گزینه داره که متاسفانه فقط از یکی داره استفاده میکنه. گزینه اول اینکه اقدامات امنیتی انجام بده و داره این کارو میکنه. یک گروه در واقع دریایی مشترک رو داره درست میکنه از 38 کشور که سواحل در واقع یمن رو تحت کنترل خودش قرار بگیره، با آبهای دریای سرخ تا باب المندب رو امن نگه داره، که من معتقدم هم این کار به شکل کامل قادر نیست که این کار رو به شکل کامل انجام بده. اما دو گزینه دیگه وجود داره که ایالات متحده از اونها صرف نظر میکنه، حالا به هر دلیلی. دلیل گزینه اول این که بایستی اقدام سیاسی بکنه و اون این که حوثی ها رو یک بار دیگه در لیست تروریسم خودش قرار بده. دولت آقای بایدن تا حالا از این کار اجتناب کرده و در واقع مایل بوده که هم با حوثی‌ها و هم با طرف حامی حوثی‌ها یعنی جمهوری اسلامی به شکلی هشدار بده و انتظار داره که اینها به این هشدارها جواب بدن، که تا حالا نشون دادن که به این هشدارها جواب نمیدن. اما گزینه سوم که به اعتقاد من خیلی مهمه و قبلا هم سابقه داشته، این که ایالات متحده همراه با شرکای خودش اقدام نظامی برای تصرف بندر الهدیده بکنه. چون که وقتی که این بندر سقوط کنه و دست حوثی‌ها خارج بشه، تمام سواحل یمن مشرف بر دریای سرخ همه دست حوثی‌ها خارج میشه. قبلا هم در جنگی که وجود داشت بین سعودی از یه طرف و امارات با حوثی‌ها، در سال 2018 جنگ به یک مرحله کشیده شد که نزدیک بود الهدیده کاملا از دست حوثی‌ها خارج بشه و اونها رو تماما در این منطقه آچمز کنه. بخش عمده از الهدیده، با فرودگاه الهدیده، به تصرف نیروهای اماراتی در آمد. منتها دیدیم که بخشی از نمایندگان مجلس آمریکا در نامه‌ای به وزیر دفاع در اون دوره آقای ماتیس نوشتن که حتما این جنگ بایستی متوقف بشه، که بعد متوقف شد و نتیجهش الان داره میبینیم که حوثی‌ها به چه شکلی دارن امنیت دریانوردی در این منطقه رو تهدید میکنن. آقای هاشم، با توجه به که یکی از این کشتی‌ها آلمانی بوده، پیشتر هم گفته شد یکی از کشتی‌ها که قبلا حمله شده بود بهش گفته بودن که ژاپنی هستش، فکر می‌کنید حالا کشورهای دیگه اصلا مستقل از اینکه آمریکا حالا بخواد چه تصمیمی بگیره، خودشون وارد عمل بشن برای اینکه حفاظت بکنن از کشتی‌هاشون؟ به تنهایی نمیتونن این کارو بکنن. مثلا ژاپن به تنهایی نیروی دریایی کافی برای این کار نداره، یا آلمان هم همینطور. امروز دیدیم آقای بلینکن با وزیر خارجه آلمان صحبت کرده و در واقع تمام شاخص‌ها میگه که اینها در پی اقدام مشترک هستن، یعنی ایالات متحده، آلمان، ژاپن، کشورهای دیگه و همینطور کشورهای عربی منطقه در پی یک اقدام مشترک در یک چارچوب مشترک هستن. ضمن اینکه کشورهای عربی دقیقا میدونن که چرا حوثی‌ها دارن این کارو میکنن، چون که حوثی‌ها در پوشش جنگ غزه و فلسطین دارن جنگ خودشون علیه دولت قانونی یمن رو پیش ببرن. یعنی اون توافقی که بین جمهوری اسلامی و پادشاهی سعودی صورت گرفت بر سر یمن فقط متوقف شد رو حملات موشکی به سعودی، که در حال حاضر کاملا متوقف شده. ولی همین امروز ما دیدیم که در حومه صنعا حوثی‌ها در واقع حملات شدیدی رو علیه نیروهای دولتی انجام دادن و جنگ رو دارن در این منطقه پیش می‌برن، روند سربازگیری خودشون رو تشدید کردن و بنابراین حوثی‌ها دارن پوشش میدن بر جنگ خودشون در این منطقه. ممنون از شما حسن هاشمی و تحلیلگر جهان عرب از واشنگتن ما رو همراهی کردید.